در احادیث زیاد پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید که انسان در وقت فتنه ها زمانی میتونه نجات پیدا کنه که به علمای حق رجوع کند. علمای حق تا وقتی که باشد امت به ضلالت نمیره، به گمراهی نمیره. خصوصا در یک منطقه بودن عالم حق بزرگترین یک نعمت است. عالم حق که در یک منطقه نبود، عقیده تا نمیفهمی، عمل تا نمیفهمی، حلال نمیشناسی، حرام نمیشناسی، طریقه عبادت و اطاعت نمیشناسی، طریقه زندگی اسلامی را نمیشناسی که چی است. به می خاطر اگر علمای حق نباشد مردم غرق میشن، هلاک میشن. میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود که جمله علامات قیامت این است که یقل العلم، علم کم میشه، و یظهر الجهل، و جهل زیاد میشه. این را امام بخاری نقل کرده است. و سبب قلت علم، چرا علم کم میشه؟ او را پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که موت حملته، عالما از بین میرن، علمای حق میمرن یا دور میشون یا برشان مصیبت میفته، مشکلات میاد سرشان و یا بندی میشون، یعنی مختلف مشکلات سرشان میاد. علما که جامعه دور شد، اینجاست که باز جهل حاکم میشه. جهل که حاکم شد، کشتار و بی‌حیایی و ظلم و تجاوز، نامش دیگه جنایتی که است در جامعه میشه. زیرا علم که رفت، قرآن دور شد، دیگه همه خیانت ها میشود. حتی اذا لم یترک عالما، تا اینکه باقی نمیماند عالم، اتخذ الناس رؤوسا جهالا، مردم رئیسای خودان، کلانای خودان جاهلا را تعیین میکنن. کسی که از اسلام هیچ خبر نداره، حتی دشمن اسلام است، او را تعیین میکنه رئیس. وقتی که او را تعیین کرد، کلان مفتی خود امور تعیین میکنه جاهل. فسألو، با سوال میکنن از جاهل که اسلام چی میگه، چی کار کنیم، با ما هدایت بده صاحب فلانی خان صاحب، با ما هدایت بده چی کار کنیم. بازو هم فتوا میتن، ففتوا بغیر علم، فتوا میتن بدون علم، جواب میتن بدون علم، بدون ازی که روشنی قرآن حدیث باشه. با نتیجه چی میشه؟ فضلوا، گمران میشون مردم، و ضلوا، مردم هم گمران.